my sweet Lord. I'm meditating over a photo. My Lord, my sweet Lord, my sweet Lord. به من گفتی تا که دل دریا کن، بندگی سوا کن، سایه ها رو یا با بوی گل ها. که بوی گل، ناله مرغ شب، تشنگی ها بر لب، پنجه ها در گیسو، عطر شب بود. بزن غلطی اطلسی ها را، برگ افرا در باغ رویاها، بلبلی میخواند، سایه‌ای میماند مست و تنها. I want to be the breeze playing with the current.